شکر تأثیر منحصر به فردی بر حواس ما دارد. وقتی غذاهای شیرین مصرف می‌کنیم، جوانه‌های چشایی ما زنده می‌شوند و باعث ترشح دوپامین می‌شوند، یک انتقال دهنده عصبی که با لذت و پاداش مرتبط است. تصور کنید که یک لقمه از یک دسر خوشمزه می‌خورید. افزایش دوپامین به مغز شما می‌گوید که این یک تجربه پاداش دهنده است. سیستم پاداش مغز شبکه‌ای جذاب و پیچیده است که نقش مهمی در زندگی روزمره ما ایفا می‌کند. این سیستم مسئول این است که وقتی در رفتارهایی که برای بقای ما ضروری هستند، مانند خوردن غذاهای مغزی، ایجاد ارتباطات اجتماعی و دستیابی به اهداف شرکت می‌کنیم، احساس خوبی داشته باشیم. این سیستم به شدت به دوپامین متکی است، یک انتقال دهنده عصبی که به عنوان پیامرسان شیمیایی عمل می‌کند و سیگنال‌ها را بین نورون‌های مغز منتقل می‌کند. وقتی چیزی لذت بخش را تجربه می‌کنید، چه طعم، غذای مورد علاقه‌تان باشد، چه شادی از گذراندن وقت با عزیزان یا رضایت از انجام یک کار، مغز شما دوپامین ترشح می‌کند. این افزایش دوپامین احساسی از لذت و رضایت ایجاد می‌کند و رفتاری که منجر به این ترشح شده را تقویت می‌کند. در واقع مغز شما می‌گوید این خوب بود، بیایید دوباره انجامش دهیم. این سیستم پاداش در حالی که برای رفاه ما ضروری است، همچنین در برابر تحریک بیش از حد آسیب پذیر است، به ویژه از موادی مانند شکر. وقتی غذاهای شیرین مصرف می‌کنیم، ترشح سریع و شدید دوپامین می‌تواند این سیستم را به تسخیر درآورد و منجر به هوس و مصرف بیش از حد شود. مغزهای ما که برای جستجوی لذت و تکرار رفتارهای پاداش دهنده سیم‌کشی شده‌اند، می‌توانند در چرخهایی از جستجوی دوز بعدی شکر قفل شوند. توانایی شکر در تحریک ترشح دوپامین، ماده شیمیایی احساس خوب مغز، در قلب جذابیت آن قرار دارد. وقتی غذاهای شیرین مصرف می‌کنیم، ورود سریع شکر به جریان خون ما باعث افزایش دوپامین می‌شود و احساسی از لذت و رضایت ایجاد می‌کند. این احساس پاداش است که خوراکی‌های شیرین را اینقدر جذاب می‌کند و می‌تونه باعث شود که حتی وقتی گرسنه نیستیم به آنها میل پیدا کنیم. با گذشت زمان، اما مغزهای ما می‌توانند به این افزایش دوپامین عادت کنند و به پدیده‌ای به نام تحمل منجر شوند. ممکن است متوجه شیم که نیاز داریم مقدار بیشتری شکر مصرف کنیم تا به همون سطح لذتی که قبلا تجربه کرده‌ایم برسیم. این مصرف فزاینده می‌تواند به چرخه معیوبی از میل، پرخوری و مشکلات بالقوه سلامتی منجر شود. علاوه بر این، اثرات شکر بر مغز فراتر از پاسخ لذت فوری است. تحقیقات نشان می‌دهد که مصرف موادی زیادی شکر می‌تونه با مسیرهای سیگنالدهی مغز تداخل کنه و به طور بالقوه عملکرد شناختی رو مختل کرده و خطر اختلالات خلقی را افزایش دهد. در حالی که تحقیقات بیشتری برای درک کامل تأثیرات بلند مدت شکر بر مغز مورد نیاز است. این یافته‌ها اهمیت اعتدال و انتخاب‌های آگاهانه در مورد رژیم غذایی ما را برجسته می‌کنند. بخش چهارم، مجموعه متعادل، تغذیه در مقابل افراط. درک تفاوت بین نحوه واکنش مغز ما به وعده‌های غذایی متعادل در مقابل غذاهای شیرین برای انتخاب‌های سالم بسیار مهم است. وعده‌های غذایی متعادل که غنی از مواد مغذی، فیبر و کربوهیدرات‌های پیچیده هستند، آزادسازی آهسته و پیوسته گلوکز به جریان خون را فراهم می‌کنند. این افزایش تدریجی قند خون منجر به آزادسازی متوسط و پایدار دوپامین می‌شود که حس رضایت و سیری را فراهم می‌کند. از سوی دیگر، غذاهای شیرین این فرایند تدریجی را دور می‌زنند و با سیل گلوکز به جریان خون، یک افزایش سریع و شدید دوپامین را تحریک می‌کنند. این افزایش معمولاً با یک افت همراه است که ما را احساس کسل کننده، نیازمند به شکر بیشتر و احتمالاً منجر به پرخوری و افزایش وزن می‌کند. انتخاب غذاهای مغزی به جای خوراکی‌های شیرین به معنای محرومیت نیست. این درباره انتخاب‌هایی است که از سلامت کلی ما حمایت می‌کنند. با انتخاب وعده‌های متعادل، جریان پیوسته‌ای از انرژی و مواد مغزی را فراهم می‌کنند. می‌توانیم ذائقه خود را راضی کنیم و در عین حال بدن و ذهن خود را تغذیه کنیم. بخش 5، ارکستر تکاملی در جستجوی طعم‌های جدید. تمایل ذاتی ما به طعم‌های شیرین به شدت در تاریخ تکاملی ما ریشه دارد. در گذشته، زمانی که غذا کمیاب بود و یافتن تغذیه برای بقا حیاتی بود، نیاکان ما ترجیحی برای غذاهای شیرین پیدا کردند. شیرینی نشان دهنده منبع غنی از کالری بود که برای تامین انرژی و تضمین بقا در محیط‌های چالش برانگیز ضروری بود. این انگیزه تکاملی برای جستجوی غذاهای شیرین و پرکالری، در حالی که زمانی برای بقای ما ضروری بود، می‌تواند در زمانهای مدرن مشکل ساز باشد.
ما اکنون در محیطی زندگی می‌کنیم که فضاهای شیرین به راحتی در دسترس هستند و تمایل ذاتی ما به شیرینی می‌تواند به مصرف بیش از حد و مشکلات سلامتی منجر شود. درک پایه‌های تکاملی تمایل ما به شیرینی می‌تواند به ما کمک کند تا در دنیای امروز انتخاب‌های آگاهانه‌تری داشته باشیم. با شناخت اینکه تمایلات ما به شکر محصول گذشته ما هستند، می‌توانیم با آگاهی بیشتری به آنها نزدیک شویم و تصمیمات آگاهانه‌ای بگیریم تا غذاهای غنی از مواد مغذی را که از سلامت کلی ما حمایت می‌کنند در اولویت قرار دهیم.